سلام دوستان، به چنل خودتون ویدپلکس خوش اومدید. در ویدیو امروز به بررسی چند تا از محبوب ترین کاراکترهای دنیای گیم میپردازیم. پس ممنون میشم که تا آخر ویدیو همراه من باشید و برای حمایت از ما چنل رو سابسکرایب، ویدیو رو لایک و زنگوله بغلش هم فعال کنید. بریم برای ویدیو. سوپر ماریو نوستالژیک. این کاراکتر قدیمی و افسانه یکی از 10 کاراکتر برتر بازی‌های ویدیویی و از محبوب ترین و پرطرفدارترین کاراکترهای تاریخه. ماریو نخستین بار در بازی دانکی کونگ در سال 1981 ظاهر شد. او یک لوله‌کش اهل بروکلینه که برای نجات دادن معشوقه‌اش پرنسس از دست گوریل غول‌پیکر دانکی کونگ مبارزه میکنه. ظاهر ساده و دوست داشتنی ماریو و همچنین ماجراجویی‌هایش باعث محبوبیت فراوان او شده. از آن زمان تا کنون ماریو در بیش از 200 بازی ویدیویی حضور داشته و یکی از شناخته شده ترین شخصیت‌های جهان تبدیل شده. او در انواع مختلف بازی‌ها از جمله بازی‌های پلتفرمر، مسابقه‌ای، ورزشی و نقش‌آفرینی حضور داشته. ماریو همچنین در فیلم‌ها، انیمیشن‌ها، کتاب‌ها و کمیک‌ها نیز ظاهر شده. گوست، اسطوره نامرئی کال آف دیوتی. گوست یکی از محبوب ترین شخصیت‌های سری بازی‌های کال آف دیوتی و محبوب ترین کاراکتر بازی کال آف دیوتی موبایله که اولین بار در بازی کال آف دیوتی مدرن وارفار 2 ظاهر شده. او به خاطر ماسک جمجمش و مهارت‌های خارق‌العاده‌اش در نبرد شناخته میشه. گذشته زندگی گوست در حاله از ابهام قرار داره. او در کودکی مورد آزار و اذیت پدرش قرار می‌گرفته و در بزرگسالی به عضویت نیروی هوایی ویژه بریتانیا و سپس گروه ضربت 141 در اومده. گوست در جنگ‌های متعددی شرکت کرده و به خاطر شجاعت و لیاقتش به یکی از بهترین تکاورای جهان تبدیل شده. جوئل در بازی The Last of Us. جوئل شخصیت اصلی بازی The Last of Us است که توسط ناتی داگ خلق شده. جوئل پدری محافظتگراست که در طول داستان پر اضطراب بازی دختری به نام الی رو همراهی میکنه. شخصیت مراقبت کننده و پدرانه جوئل باعث علاقه زیاد گیمرها به اون شده. جوئل در دنیای بیرحم و تاریک بازی The Last of Us به عنوان پناهگاه امنی برای الی تبدیل می شود. او که خود زخم‌های عمیقی از گذشته دارد، تمام تلاش خود را به کار می گیرد تا از الی در برابر خطرات دنیای بیرون محافظت کند. کاپیتان جان پرایس، نمادی از شجاعت و وطن پرستی. کاپیتان جان پرایس یکی از محبوب ترین شخصیت‌های سری بازی‌های کال آف دیوتی، نمادی از شجاعت، وطن پرستی و تعهد. کاپیتان پرایس که در یگان‌های زبده‌ای مانند هنگ چسب‌باز و ساز خدمت کرده، در طول دوران حرفه‌ای خود با چالش‌های متعددی روبرو شده و بارها جان خود را برای نجات دیگران به خطر انداخته. آرتور مورگان، شخصیت محبوب رد دد ردمپشن 2. آرتور مورگان یکی از 10 کاراکتر برتر بازی‌های ویدیویی و قهرمان اصلی بازی رد دد ردمپشن 2 که توسط راکستار گیمز خلق شده. آرتور یک خلافکار سابقه که در داستان پرفراز و نشیب بازی درگیر میشه. شخصیت پردازی عمیق و داستان عاطفی اون باعث علاقه‌مندی بسیاری از گیمرها به این کاراکتر شده. آرتور مورگان شخصیتی پیچیده و چند لایه است که در طول بازی با چالش‌های اخلاقی متعددی روبرو میشه. او از یک طرف به خانواده و دوستانش وفاداره و از طرف دیگه به دنبال رستگاری و یافتن معنای زندگی خودشه. انتخاب‌های بازیکن در طول بازی تأثیر مستقیمی بر کاراکتر آرتور و سرنوشتش داره. این امر باعث میشه که هر پلیر تجربه منحصر به فرد از بازی داشته باشه و با آرتور به شکل عمیق‌تری ارتباط برقرار کنه. کریتوس، سفری از انتقام تا رستگاری. کریتوس شخصیت اصلی سری بازی‌های گاد آف واره. شخصیتی پیچیده و چند وجهیه که در طول بازی‌ها تحولات زیادی رو تجربه میکنه. در ابتدا او به عنوان یک جنگجوی بیرحم و خشن به تصویر کشیده میشه که به دنبال انتقام از خدایان یونانیه، اما با گذشت زمان او به تدریج با عواقب اعمال خودش روبرو میشه و به دنبال رستگاری میگرده. سپاسگزارم که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید و من منتظر نظرات و ایده‌های شما در بخش کامنت ها هستم. به امید دیدار.